سلام دوستان خوبم. همه شما تعدادی کلمه و جمله رو بلدین ولی در مکالمه انگلیسی نمیتونین از اونها استفاده کنین. دلیلش اینه که همیشه روی انگلیسی به فارسی جملات تمرکز کردین و هیچ وقت روی فارسی به انگلیسی اونها تمرکز نکردین. به همین دلیل در این ویدیو 65 جمله پرکاربرد رو براتون در نظر گرفتیم که فارسی اونا رو میگیم و 5 الی 6 ثانیه بهتون زمان میدیم تا انگلیسیشو حدس بزنین اول خودتون و به این شکل بتونین خودتون رو محک بزنین. این تکنیک بهتون کمک میکنه که در زمان خیلی کوتاه‌تر از اون چیزی که فکر میکنین مکالمه انگلیسی رو تقویت بکنین و یاد بگیرین و در نهایت ممنون از لایک ویدیو و سابسکرایب کانال. خب بریم سراغ جمله اول. در تماس باش. Keep in touch. Keep in touch. من اون فیلم رو قبلا دیده بودم. I have seen that movie before. I have seen that movie before. همونطور که میبینین جمله ماضی نقلی حال کامله، have و has به اضافه اسم مفعول. تقصیر منه. It's my fault. It's my fault. او دیروز قهوه نوشید. He drank coffee yesterday. He drank coffee yesterday. Drank گذشته فعل drink هست به معنی نوشیدن. همونطور که میبینین این جمله حال ساده هستش. یه کاری که در گذشته انجام شده و تموم شده. اون دیروز قهوه رو نوشید و تموم شد. اگر همین رو بخوایم به حال کامل یا ماضی نقلی تبدیل بکنیم اون yesterday رو باید حذف بکنیم چون حال کامل جزئیات نداره، زمان نداره، مکان نداره، جزئیات نداره. یادتون باشه یه تجربه در گذشته انجام شده و تموم شده. اون قهوه نوشیده است. اینجوری باید بگی. همین جمله رو کامنت کن. منتها به جای drink باید از اسم مفعول که drunk هست استفاده کنی. drink، drank، drunk. اتوبوس ساعت 8 رسید. The bus arrived at 8. The bus arrived at 8. Arrive یعنی وارد شدن، رسیدن. همین جمله رو به این شکل بنویس. اتوبوس ساعت 8 ترک کرد ایستگاه رو. به جای arrive باید از فعل leave استفاده کنی که گذشته‌اش left. اونها هرگز غذاهای هندی رو امتحان نکردند. They have never tried Indian food. They have never tried Indian food. بچه‌ها دقت بکنین جمله‌ای که میگین انجام داده ام، امتحان کرده ام، امتحان نکردم، اینا همه ماضی نقلی هستن. هوا هست به اضافه اسم مفعول که باز اینجا هم میبینین به همین شکل هستش. They have never tried هرگز امتحان نکردند. try به معنی امتحان کردن غذاست. اینجا شما کامنت کن من هرگز غذاهای چینی رو امتحان نکردم. Chinese food. او به تازگی یک ماشین جدید خریده است. She has just bought a new car. She has just bought a new car. خریده است present perfect باز هوا هست به اضافه اسم مفعول buy bought هستش. just اینجا در زمان present perfect همیشه قبل از فعل به معنی به تازگی هستش. یادتون باشه به معنی فقط نیست. لطفاً بلندتر صحبت کنید. Speak louder please. Speak louder please. تو سخت کار میکنی. You work hard. You work hard. الان 3 ساله که در این شهر زندگی میکنیم. We have lived in this city for 3 years now. We have lived in this city for 3 years now. ترجمه دقیقش میشه الان 3 ساله که در این شهر زندگی کرده ایم. باز ببینین present perfect. هوا هست به اضافه اسم مفعول. آیا تا به حال از برج ایفل دیدن کرده اید؟
Have you ever visited the Eiffel Tower? Have you ever visited the Eiffel Tower? برای سوالی پرزنت پرفکت آیا کاری رو انجام داده ای؟ آیا چیزی رو دیده ای؟ ببینین have و has رو میاری، بعد فاعلت رو میاری، بعد ever رو مثلا میاری. خیلی خوبه. در سوالی فقط استفاده میشه. ما بقیه جمله. شما کامنت کن آیا تا آیا از برج میلاد دیدن کرده ای؟ او اخیراً شروع به یادگیری نواختن گیتار کرده است. He has recently started learning to play the guitar. He has recently started learning to play the guitar. Recently یعنی اخیراً. اخیراً یک کاری رو انجام دادم. have و has به اضافه اسم مفعول. recently رو بین have و has و اسم مفعول میاریم. اون عصبانیه. He's angry. He's angry. یک بار دیگه لطفاً. One more time please. One more time please. به این شکل هم میتونیم بگین. Once more please. Once more please. من قبلا تکالیفم رو تموم کردم، بنابراین میتونم برای صرف قهوه به شما بپیوندم. I have already finished my homework, so I can join you for coffee. I have already finished my homework, so I can join you for coffee. دقت بکنید یکی دیگه از قیدایی که با پرزنت پرفکت میاد already هست، یعنی قبلا کاری رو انجام دادم. بین have و has و اسم مفعول میاد. من قبلا تموم کردم. چی رو؟ تکالیفم رو. داره دیر میشه. It's getting late. It's getting late. خیلی کاربردیه بچه ها. Get late دیر شدن. It's getting late داره دیر میشه. شکی نیست. There's no doubt. There's no doubt. doubt یعنی شک. اون ب خونده نمیشه بچه ها. صدای ب. doubt. شک. اونها از مهد کودک هم دیگر رو میشناسن. They have known each other since kindergarten. They have known each other since kindergarten. Kindergarten یعنی مهد کودک. حالا میخوام بگم همدیگر رو میشناسیم. We have known each other. همدیگر رو میشناسن. They have known each other. دو تا قید داریم برای زمان توی پرزنت پرفکت. یکی سینسه یعنی از یه زمانی به بعد، مثل اینجا از مهد کودک. یکی هم فوره که یه بازه زمانی اشاره میکنه. برای 3 سال. For 3 years. مثلا میتونیم بگیم they have known each other for 3 years. اونها هم دیگر برای 3 سال میشناسن. شما کامنت کن من دوستم رو از دانشگاه میشناسم. از زمان دانشگاه. ما چندین بار به اون موزه رفته ایم. We have been to that museum several times. We have been to that museum several times. We have been to یعنی یه جایی بوده هم، یه جایی رفته هم. I have been to شیراز. من تو شیراز بودم. I have been to شیراز for 3 times. 3 بار تو شیراز بودم. آرزوی شما چیست؟ What's your wish? What's your wish? آیا تا به حال یک رنگین کمان دیده اید؟ Have you ever seen a rainbow? Have you ever seen a rainbow? Rainbow یعنی رنگین کمان. کامنت کن آیا تا به حال یه آدم برفی دیدی؟ A snowman. او هرگز در ترن هوایی نبوده است. She has never been on a roller coaster. She has never been on a roller coaster. Roller coaster. ترن هوایی. لطفاً از خودتون پذیرایی کنید. خیلی کاربردیه.
Please help yourself. Please help yourself. یادت باشه این جمله help yourself یعنی از خودت پذیرایی کن. شما نیازی به عجله ندارین. مجبور نیستی عجله کنی. You don't have to hurry. You don't have to hurry. من از کودکی هر تابستون به پدر بزرگ و مادر بزرگم سر می زدم. I have visited my grandparents every summer since I was a child. I have visited my grandparents every summer since I was a child. باز ببین زمان پرزنت پرفکت اینجا سینس داره. از یه وقتی به بعد. از چه وقتی؟ از زمانی که بچه بودم. I was a child. دقت کن. او به تازگی در محل کار ترفیع دریافت کرده است. He has just received a promotion at work. He has just received a promotion at work. Promotion یعنی ارتقای شغلی، ترفیع. Receive a promotion دریافت یه ارتقای شغلی. just گفتیم زمانی که با پرزنت پرفکت میاد یعنی به تازگی. شما کامنت کن من به تازگی یه ترفیع در محل کارم دریافت کرده ام. ما تا به حال چنین غذاهای تندی رو نچشیده ایم. We have never tasted such spicy food. We have never tasted such spicy food. چشیدن taste. تست نگیم ما. اون تست کردن فرق کنیم. taste. Have never tasted. نچشیده ایم هرگز. spicy food. غذاهای تند. شما کامنت کنید من هرگز چنین غذای شوری رو نچشیدم. اون ساچه یعنی چنین. داره توصیفی هستش. آیا تا به حال کتابی از اون نویسنده خوانده اید؟ Have you ever read a book by that author? Have you ever read a book by that author? گفتیم کاری انجام داده ای، چیزی رو خوانده ای. باز ببین have you ever داریم. ever یعنی تا به حال. read شده read. ببین اسم مفعولش دیکتش همونه. read تلفظش فرق میکنه. Have you ever read? من از تنهایی بدم میاد. I dislike being alone. I dislike being alone. اینجوری هم میتونه بگی I don't like being alone. ولی خب قشنگ ترش دیسلایک. اینو یاد بگیر. به جای اینکه بگی don't like بگو dislike. شما کامنت کن من به تازگی خوندن یه رمان رو به پایان رسوندم. رمان میشه a novel. ما تا به حال چنین سوشی خوشمزه رو نچشیده ایم. We have never tasted such delicious sushi before. We have never tasted such delicious sushi before. We have never tasted نچشیده ایم تا به حال such این چنین delicious sushi before قبلا تا به حال. من می توانم آن را انجام دهم. I can do it. I can do it. آنها به بسیاری از کشورها سفر کرده اند. They have traveled to many countries. They have traveled to many countries. دیدن ژاپن در لیست آرزوهاشون قرار داره. Visiting Japan is on their bucket list. Visiting Japan is on their bucket list. Visiting Japan دیدن یا بازدید کردن از ژاپن. On their bucket list. bucket list یعنی چی؟ یعنی لیست آرزوها. کارهایی که دوست داری قبل از مرگ انجام بدی. میشه bucket listed. خیلی کاربردی. اینو یاد بگیرین. شما کامنت کن دیدن ژاپن، دیدن ایران در لیست آرزوهای منه. هفته هاست که از این رویداد مطلع هستم.
I have known about this event for weeks. I have known about this event for weeks. I have known about مطلع بودن اینجا معنی میده. نظرتون چیه؟ What's your opinion? What's your opinion? Opinion نظر مثل ایدیا میمونه. من به تازگی خوندن یک کتاب جذاب رو به پایان رساندم. I have just finished reading a fascinating book. I have just finished reading a fascinating book. A fascinating book یک کتاب جذاب. آنها بیشتر از یک دهه است که در این محله زندگی کردند. They have lived in this neighborhood for over a decade. They have lived in this neighborhood for over a decade. They have lived اونها زندگی میکنن. Neighborhood یعنی محله، یادت باشه. Over a decade. Decade یعنی دهه. Over یعنی بیشتر از. من تشنه هستم. I'm thirsty. I'm thirsty. پروفسور لبخند زد. The professor smiled. The professor smiled. او برای بهبود مهارت‌های زبانی خود تلاش زیادی کرده است. He has worked hard to improve his language skills. He has worked hard to improve his language skills. work hard کار زیادی کردن، کار سختی کردن، تلاش زیادی کردن. از try هم میتونی استفاده بکنی. improve بهبود بخشیدن. اکثر دانش آموزان سخت درس میخوانند. Most students study hard. Most students study hard. من با افراد جالب زیادی در کنفرانس ملاقات کرده ام. I have met many interesting people at the conference. I have met many interesting people at the conference. I have met ملاقات کردم. میته که شده مت. met. شما کامنت کن اون خانومه با افراد خیلی جالبی در کنفرانس ملاقات کرده. منظور من این نیست. That's not what I mean. That's not what I mean. What I mean آنچه که منظور منه. ما به تازگی اتاق نشیمن خود را با طراحی مدرن تزیین کرده ایم. ببین چقدرشو میتونی بگی. We have just decorated our living room with a modern design. We have just decorated our living room with a modern design. Modern design یه دیزاین مدرن. We have just decorated تزیین کرده ایم به تازگی. او رفت بیرون با دوستانش. He went out with his friends. He went out with his friends. Go out یعنی بیرون رفتن. گذشتهش went out. این شرکت به تازگی محصول جدیدی را به بازار معرفی کرده است. The company has recently introduced a new product to the market. The company has recently introduced a new product to the market. Has introduced معرفی کرده است. Recently یعنی اخیراً. Product محصول. این رمان از 3 بخش تشکیل شده است. This novel consists of
3 parts. This novel consists of 3 parts. ناول رمان consists of همیشه با of میاد، یعنی تشکیل شده از 3 parts 3 بخش. این شهر خیابونای زیادی داره. The town has many streets. The town has many streets. فرق town و city چیه؟ city شهر بزرگه، town شهر کوچیکه. آیا تا به حال در یک کنسرت زنده بوده ای؟ کنسرت زنده رفته ای؟ Have you ever been to a live concert? Have you ever been to a live concert? A live concert. کنسرت لایف. عموم به من یه هدیه داد. My uncle gave me a present. My uncle gave me a present. Give a present یا give a gift یعنی هدیه دادن. شما کاپیتان خالم به من یه هدیه داد. And آیا از پاسخ خود مطمئن هستید؟ Are you sure of your answer? Are you sure of your answer? میتونی میگه Are you sure about your answer یا of your answer، هر دوش درسته. او ممکن است معلم جدید ما باشد. He might be our new teacher. He might be our new teacher. او فقط یک کودک است. He is just a child. He is just a child. این تخم مرغ بوی بدی دارد. This egg has a bad smell. This egg has a bad smell. شما نمیتونین پیانو رو به تنهایی بلند کنید. You cannot lift the piano alone. You cannot lift the piano alone. بچه‌ها lift یکی از معنیاش به معنی بلند کردن یه چیزی از زمینه. شما کامنت کن تو نمیتونی به تنهایی میز رو بلند کنی. اومدم خداحافظی کنم. I've come to say goodbye. I have come to say goodbye. هیچ نظری داری؟ Do you have any idea? Do you have any idea? وقتی کوچیک‌تر بودم دوست داشتم کتاب بخونم. I liked to read books when I was younger. I liked to read books when I was younger. شما کامنت کن وقتی کوچیک‌تر بودم دوست داشتم برقصم. دیشب با هم در کتابخانه درس خواندیم. We studied together in the library last night. We studied together in the library last night. من او را از زمانی که در مدرسه ابتدایی با هم بودیم میشناسم. I have known her since we were in elementary school together. I have known her since we were in elementary school together. از اشتباه هم احساس وحشتناکی دارم. I feel terrible about my mistake. I feel terrible about my mistake. I feel terrible about یعنی احساس وحشتناکی در مورد یه چیزی دارم. شما کام کن من احساس وحشتناکی در مورد اون آدم دارم. That man, that woman، حالا هر کس. آنها به کشورهای مختلف سفر کرده‌اند. They have traveled to various countries. They have traveled to various countries.
خب they have traveled to رو که میدونین، various یعنی مختلف. میتونین از several یا many هم استفاده بکنین، ولی خب چه اشکال داره یک کلمه قشنگ‌تر یاد بگیریم بچه‌ها. من در مورد اون صحبت نمی کنم. I'm not talking about that. I'm not talking about that. تقریبا نمره کامل رو گرفتم. I almost got a perfect score. I almost got a perfect score. A perfect score یعنی نمره کامل. Get a score گرفتن نمره. Get a perfect score. almost یعنی تقریبا. شما کار می‌کنید اون تقریبا نمره کامل رو گرفت. من قصد داشتم معلم شوم. I intended to become a teacher. I intended to become a teacher. بچه‌ها intend یعنی قصد داشتن، عزم و اراده داشتن. توجه دارین؟ شما کار می‌کنید من عزم و اراده داشتم، قصد داشتم که مثلا یه مهندس یا یه دکتر بشم.